بعد دیدن این ویدیو متوجه میشی که درست کردن ترشی چقدر راحت و بی دردسره و میتونی با مقدار کمی سبزیجات کلی ترشی خوشمزه درست کنی و دیگه از بیرونم نخری. پس همراه اکوکوک باش تا بریم با هم این ترشی بندری فوق‌العاده آسون رو درست کنیم. توی یه قابلمه بزرگ 3 قاشق غذاخوری سرپر رب گوجه، 1 لیوان آب و 1 لیوان سرکه بریزید و هم بزنید. میتونید به جای رب از 1 لیوان آب گوجه فرنگی غلیظ استفاده کنید. حرارت رو روشن کنید تا داغ بشه. توی این فاصله 2 عدد بادمجان رو با پوست به صورت مکعبی خرد کنید. حتما سبزیجاتتون رو بعد شستن خوب خشک کنید تا ترشیتون کپک نزنه. بادمجونا رو داخل قابلمه بریزید و اجازه بدید با حرارت متوسط 8 دقیقه بجوشه. یک عدد گل کلم کوچیک 400 گرمی رو خرد کنید. دو عدد هویج رو هم ریز خرد کنید. به قابلمه اضافه و خوب مخلوط کنید. اجازه بدید 5 دقیقه بجوشه. تا موادمون می جوشن 1 عدد خیار بوته‌ای بزرگ رو هم خرد میکنیم. و همینطور 2 عدد پیاز قرمز کوچیک یا 1 دونه بزرگ. سه الی 5 عدد فلفل تند. بهتر موقع خرد کردن فلفل دستکش دستتون کنید. بعد 5 دقیقه که کلم و هویج جوشید، ادویه و سبزیجات معطر رو اضافه میکنیم که شامل نمک، فلفل قرمز، زردچوبه، سیاهدانه، نعنا، ترخون و مرز است. مقدارشون هم از هر کدوم 1 قاشق چای خوری. وقتی ادویه و سبزی خشک رو اضافه کردید، خوب مخلوط و بعد از 1 دقیقه حرارت رو خاموش کنید. اجازه بدید کاملا سرد شه. حالا سیر و فلفل، خیار و پیاز خرد شده رو هم بریزید و مخلوط کنید. مواد رو داخل شیشه های تمیز و کاملا خشک با درب فلزی و بدون زنگ زدگی بریزید. ترشی‌ها رو حتما 1 هفته داخل یخچال بذارید و بعد استفاده کنید. بعد آماده شدن ترشی بندری داخل یخچال نگهداریش کنید. این ترشی با مواد و روش‌های مختلفی تهیه میشه. میتونید به جای فلفل تند از فلفل شیرین استفاده کنید و یا داخل مواد ربی از آب تمر هندی‌های جوشیده یا رب انار ترش استفاده کنید. به همین راحتی خودت توی خونه یه ترشی فوق‌العاده خوشمزه و فوری درست کردی. این ترشی خوشمزه کنار غذا به خصوص ماهی حسابی میچسبه. نوش جان.